روزهای هفته به هلندی: maandag, دوشنبه، dinsdag, سه‌شنبه، woensdag, چهارشنبه، donderdag, پنجشنبه، vrijdag, جمعه، zaterdag, شنبه، zondag, یکشنبه. مثال های کاربردی: vandaag is maandag. امروز دوشنبه است. Ik werk op vrijdag. من روز جمعه کار میکنم. Op zondag ga ik naar mijn familie. روز یکشنبه به دیدن خانواده‌ام میروم. Op zondag ga ik naar mijn familie. خب، سوال بعدی را شما پاسخ دهید. Welke dag is het vandaag? Welke dag is het vandaag? امروز کدام روز است؟ جواب را در کامنت ها بنویسید و جواب درست را پین میکنم. تا ویدیوی بعد.